یه روز قبل از مرگش شوهرش زنگ زد و گفت زمینه میخواد باهات حرف بزنه. باهاش حرف زدم. به سختی نفس میکشید. از من پرسید که آدم چوب خیانت رو میخوره حاتم احمد؟ منم گفتم آره میخوره. گفت چقدر چوب خوردی؟ گفتم اونقدر که با وفا تو خوابم نبینن. گفت برو حاتم احمد، بخشیدمت. بعدش یه دنیا غم توی دلم نشست.